اپلیکیشن فارماسیوتیکال نالج از سری مباحث اندوکرینولوژی گفتیم که یک هایپوناترمیا کرش کورس بذاریم برای اینکه کل مطالبی که در هایپوناترمیا گفتیم رو جمع بندی کنیم. لطفا ویدیوهای ما رو لایک کنین، شیر کنین، کامنت بذارین و لطفا سابسکرایب on our YouTube channel and ring the bell. در هایپوناترمیا کرش کورس میخوایم مطالبی که میدونیم سوال امتحان رو حتما با هم مرور کنیم که قاطی نکنیم. هایپو یعنی لو، ناتریوم یعنی سدیم و امیا یعنی بلاد. پس هایپوناترمیا یعنی کم شدن غلظت سدیم در بلاد. اوکی، اگر ازتون بپرسن رنج نرمال سدیم در بلاد چه، میگیم 136 تا 145 میلی مول پر لیتر. اگر بگن که این آیا هم غلظت به خاطر اکولیبریومی که برقرار میشه در بدن بین فضای اینترستیشیال، اینتراسلولار و اینتراواسکولار، آیا به نظر شما این نورمال رنجیه که در هر سه قسمت برقراره، باید بگین خیر، این فقط غلظتیه که 136 تا 145 میلی مول پر لیتر غلظتیه که در خون و پلاسما، فرق نمیکنه خون یا پلاسما رو جفتشون رو میتونین با هم در نظر بگیرین، برقرار از غلظت سدیم. برای اینکه سدیم اصولاً کاتیون خارج سلولیه، اینو باید یادتون باشه. پس این نورمال رنج در بلاد هستش. اگر دچار هیپوناترمیا بشیم به چه عددی تغییر میکنه؟ از لحاظ تعریف به کمتر از 136 میلی مول پر لیتر میرسه، ولی علائم و خیلی جدی بودن هایپوناترمیا در واقع از زیر 120 میلی مول پر لیتر شروع میشه و دیگه از زیر 120 میلی مول پر لیتر دیگه شما آسیمتوماتیک نیست مریضتون، بلکه ممکنه سیمتوما رو شدید ببینین، ولی در زیر 136 ممکنه آسیمتوماتیک باشه. اینو یادتون باشه. از لحاظ تعریفی میگیم زیر 136 میلی مول پر لیتر هیپوناترمیاست ولی ممکن آسیمتوماتیک باشه، ولی زیر 120 میلی مول سیویر هایپوناترمیاست و شما قطعاً دارین علائم رو میبینین. علائم و سیمتوم هایپوناترمیا ممکن اولش آسیمتوماتیک باشن. گفتیم زیر 136 میلی مول پر لیتر تعریفش ممکن آسیمتوماتیک باشن، ولی یواش یواش با افت غلظت سدیم در خون دچار لتارژی، هدیکس، دیزینس، اینا علائم جنرال و حتی در کرونیک هایپوناترمیا دیده میشن. لتارژی، هدیک، دیزینس، از این خیلی چیز زیادی دستگیرتون نمیشه. پوسترال هایپوتنشن، این میتونه علامت مهمی باشه که بلاد پرشرشون میفته در تغییر حالت وضعیتی و یواش یواش با شدیدتر شدن وضعیت هیپوناترمیا. آتاکسیا، changes in balance and coordination، severe changes که confusion، psychosis، seizure. چرا seizure؟ علت این که در پی افت غلظت سدیم در خون آب سریعا میخواد از رگ خارج بشه و به سمتی بره که غلظت الکترولیت ها زیاده. و کجا غلظت الکترولیت ها زیاده؟ درون سلول ها و فضای اینترستیشیال. یکی از جاهایی که خیلی خطرناکه که این اتفاق بیفته و آب سریع واردش بشه در واقع مغز هستش و سلول های عصبی، و آب خیلی سریع وارد سلول های عصبی میشه به علت افت غلظت سدیم در خون. آب وارد سلول های عصبی میشه و اونجا سلول های عصبی دچار ادیما میشن، برای همین شخص دچار سیژر و یا کما میشه. یه کامپلیکیشن دیگه هم داشت اگه یادتون باشه، یکی از سیژر خیلی میترسیدیم، یکی هم از نان کاردیوژنیک پولموناری ادیما که باز در ریه هم همین اتفاق میافتاد، سریعا آب وارد سلول های ریه میشد و نان کاردیوژنیک پولموناری ادیما رو ما میدیدیم. خب اسسمنت رو شروع میکنیم. هنوز هیچ ایده ای نداریم که طرف هایپوناترمیا هست یا نه. شروع میکنیم اسسمنت رو. یه سری علائم دیدیم، یه سری شکایی کردیم، حالا آزمایش میدیم. اوکی، سرم اسمولاریتی. سرم اسمولاریتی چی بود؟ 2 تا NA به علاوه گلوکوز به علاوه اوره. NA 2 بار تاثیر داره. اوکی، پس کلکیولیتد اسمولاریتی برابر است با 2 تا NA، 1 گلوکوز، 1 اوره. اگر غلظت سدیم افت کرده باشه، جواب آزمایش میاد غلظت سدیم خون پایینه، زیر 136 رو میگیم هیپوناترمیا. اگه زیر 120 باشه که ما کامپلیکیشن ها رو به چشممون هم داریم میبینیم. اوکی، زیر 136 ممکن آسیمتوماتیک باشه و این میبینیم جواب غلظت سدیم خون اومده پایینه و در عین حال میبینیم که اسمولالیتی خون هم پایینه. اوکی، پس میفهمیم که اسمولالیتی خون چرا پایینه؟ چون غلظت سدیم پایینه. پس واقعا طرف دچار هیپوناترمیا شده، یعنی جنوین هیپوناترمیا رو داریم. حالا باید فکر کنیم که چه بیماری هایی بودن که واقعا جنوین هایپوناترمیا میدادن. جلوتر با هم نگاهشون میکنیم. خب ولی جواب آزمایش اومده غلظت سدیم خون پایینه، زیر 136 میلی مول پر
لیتره، ولی اسمولاریتی خون ثابته و نرماله. چقدر عجیب. اینها چی میگفتیم؟ میگفتیم سودو هایپوناترمیا. در چه مواردی دیده میشدن؟ در مواردی که هایپرلیپیدمیا داشتیم یا هایپر پروتئینمیا داشتیم. یعنی هایپرپروتئینمیا در اثر میلوما، اوکی، و اینکه پروفایل چربی طرف بالاست و هایپرلیپیدمیا داره. یعنی اگر اون قسمت چربی و پروتئین رو از حجم نمونه‌ای که داشتیم حذف کنیم، غلظت سدیم درست میشه. پس اینا سودو هایپوناترمیا بودن. پس اوکی، میفهمیم که این سودو هایپوناترمیا ما باید یه فکری به حال پروفایل چربیش و میلوماش بکنیم. اوکی؟ Subscribe on our YouTube channel and ring the bell. جواب آزمایش میاد غلظت سدیم پایینه ولی اسمولاریته خون بالاست. این یعنی چی؟ چه موقعی اسمولاریته خون بالا میره ولی غلظت سدیم پایین اومده؟ خب پس وقتی غلظت سدیم پایینه یا اوره بالاست یا گلوکوز بالاست. ما میدونیم که غلظت گلوکوز طبیعی تر بالا باشه دیگه. معمولا اگه غلظت گلوکوز بالای 40 میلی مول پر لیتر باشه اسمولاریته خون میره بالا. تو چه شرایطی دیده میشد؟ HHS دیابت نوع 2 دچار هایپراسمولار هایپرگلایسمیک استیت شدن. HHS هایپراسمولار هایپرگلایسمیک استیت یادتونه یکی از کامپلیکیشن های دیابت بود. اگه یادتون رفته حتما به ویدیو دیابت و کامپلیکیشن های اکیوتش مراجعه کنید. پس میفهمیم که مریض تیپ 2 دیابتیه که دچار HHS شده. یعنی چه اتفاقی افتاده؟ یعنی غلظت گلوکوز در خون بالا رفته، به دنبال اون گلوکوز از ادرار دفع شده، به دنبال گلوکوز آب دفع شده و به دنبال آب سدیم دفع شده. بنابراین فرد دهیدراته هست، گلوکوز خونش بالا هست، هیپوناترمیام هست. پس شما در HHS این ستا رو میبینین: دهیدریشن، گلوکوز اوریا، گلوکوز در خون هم بالاست، و ناتریوریا، سدیم در یورین هم بالاست، ناتریوریا و هیپوناترمیا. اوکی، پس در ادرار HHS شما دو تا چیزی که میبینین: سدیم بالا، گلوکوز بالا. در خون HHS، در نمونه خونی HHS چی میبینین؟ گلوکوز بالا، سدیم پایین، اسمولاریته خون بالا. خون را از لحاظ اسمولاریتی و غلظت سدیم بررسی کردیم. حالا میایم ببینیم فلوید استیت شخص چجوریه. دهیدراته است، یوولمیکه یا ادماتوسه. دهیدراته یعنی همون هایپوولمیا. ما میخوندیم هایپوولمیا، یوولمیا، هایپرولمیا، ولی الان بیاین اینجوری در نظر بگیرین. یه مریضی که هیچ ایده ای ندارین شما که مریض دچار هایپوناترمیا هایپرولمیا شده یا مثلا دچار هایپوناترمیا از نوع یوولمیا شده، شما دارین دنبالش میگردین. پس میبینین که فرد دهیدرات است یا یوولمیکه، اوکیه، یا دچار ادمه و ادماتوسه. اوکی، پس فلوید استیتش رو که بررسی میکنیم میبینیم که فرد دهیدرات است. خب فردی که دهیدرات است، این ببینید در واقع دارم تستی میگم، فرد دهیدراته که سدیم خونش پایینه. سدیم خونش پایینه یعنی سدیم از دست داده. پس یا لاس آف سدیمش زیاد بوده یا سدیم از دست داده یا اینتیک سدیمش پایین بوده. معمولا تو رژیم غذایی نرمال اینتیک سدیم خیلی نمیتونه پایین باشه. اوکی، پس معمولا نیست، پس لاس آف سدیمش زیاد بوده. اگر شخصی دیدین که دهیدراته‌ایه یعنی آب زیادی از دست داده، سدیم زیادی از دست داده، لاس آف سدیمش زیاد بوده، پس این واقعا جنوین هایپوناترمیاست. اوکی، شخصی دیدین که یوولمیکه یعنی واتر و ایناش اوکی، از لحاظ حجم آب در بدن اوکیه، در مایعات داخل عروقیش اوکیه. این یعنی چی؟ ولی دچار هایپوناترمیاست. این یعنی چی؟ یعنی اینکه اینتیک واترش بالا بوده یا لاس آف واترش کم بوده. اینتیک واتر بالا باشه یعنی اینکه مثلا واتر اینتوکسیکیشن داشته باشه. لاس آف واترش کم باشه یعنی اینکه ADH داره ترشح میشه و نمیذاره که واتر دفع بشه. تا اینجا انقدر میتونیم از رو آزمایش‌ها بفهمیم. فرد ادماتوسه و هایپوناترمیاست. خب این که دیگه اصلا واضحه یعنی چی. قطعاً کسی که ادماتوسه و هایپرولمیکه هایپوناترمیا میگیره. چرا؟ برای اینکه سدیم دایلوت میشه در حجم بالای آب.
خب یادمونه چه چیزایی باعث ادماتوس و هایپرولمیا میشد؟ کانجستیو کاردیاک فیلیر، چند تا بیماریشو دقیقاً بهش اشاره کردیم و میدونیم کانجستیو کاردیاک فیلیر و هیپوآلبومینیا در اثر لیور سیروسیس و یا نفروتیک سیندروم. قشنگ این سه تا بیماری رو حفظ کنین: کانجستیو کاردیاک فیلیر، لیور سیروسیس و نفروتیک سیندروم، که نفروتیک سیندروم و لیور سیروسیس باعث میشن که شخص دچار هیپوآلبومینیا بشه، یعنی آلبومین در خون کم بشه. اوکی، پس وضعیت ادماتوس که مشخص شد چرا هیپوناترمیاست. حالا بریم ببینیم که اون دو تا قبلی ها چجوریان. خب جواب سرم اسمولاریتی و وضعیت فلوید استاتس رو بررسی کردیم. حالا جوابای یورین آنالیز میاد. یورین آنالیز رو نگاه میکنیم. اگر که سدیم در یورین بالا باشه، یعنی ناتریورسیس داشته باشیم، یعنی اینکه مشکل کلی است. اینجوری با خودمون رمز میذاریم. اگر که ناتریورسیس داشته باشیم مشکل کلی است، یعنی داریم دفع سدیم میکنیم از کلیه. ولی اگر که دفع سدیم از کلیه نداشته باشیم، یعنی سدیم یک جور دیگه ای داره رقیق میشه یا داره از دست میره. پس متوجه این. اگر که داخل ادرار سدیم بالا بود میگیم مشکل کلیه است، میذاریم اونجا، میندازیم گردن کلیه. اگر که داخل ادرار سدیم پایین بود میگیم که مشکل جای دیگه است و سدیم جور دیگه ای داره از دست میره. یعنی مثلا برن، یادتونه برن، حالت هوا، اسهال و همه اینایی که گفتیم، پانکراتایتیس و اینجوری، و مریضی هایی که باعث در واقع رقیق شدن غلظت، دایلوشن غلظت سدیم داره میشه. خب حالا تشخیص میخوایم بذاریم. مریض دهیدراته ای که غلظت سدیم های، اول دست چپی دهیدراته است، غلظت سدیم در خون پایینه، غلظت سدیم در ادرار بالاست. نتیجه گیری، خب غلظت سدیم در ادرار بالاست، پس مشکل از کلی است. چه بیماری هایی باعث میشد که غلظت سدیم در ادرار بالا بره و ناتریورسیس بده و هیپوناترمیای دهیدراته بده؟ خب یادم میاد ادیسون بود. چرا؟ چون میدونیم وقتی ناتریورسیس داریم تقصیر کلی است، یعنی مشکل کلی است. پس مریض یا مشکل آدرنال داره، پس ادیسون دیزیز داره. یعنی چی؟ یعنی که کورتیزول و آلدوسترون کم داره ترشح میکنه، به همین علت سدیمش داره تو ادرار دفع میشه. یا مریض داره دیورتیک میگیره، تموم شد و رفت، خیلی راحت. پس اگه مریض دهیدراته ای بود که غلظت سدیم در ادرار بالا بود، یا مریض ادیسون دیزیز داره، یعنی مشکل آدرنال داره که کورتیزول و آلدوسترون کم ترشح میکنه، insufficiency of adrenal داره، و یا داره دیورتیک مصرف میکنه، تموم شد رفت. اگر غلظت سدیم کم بود، پس یه جور دیگه داره سدیم رو از دست میده. پس مریض دهیدراته‌ایه که در خون غلظت سدیمش کمه ولی در ادرار غلظت سدیمش زیاد نیست. پس سدیم از یه جای دیگه داره میپره. از کجاها میپرید؟ sweating, diarrhea, vomiting, burns. حالت بعدی یووالیومیک استیت. مریض دهیدراته نیست، ادم هم نداره، یووالیومیک استیت، یعنی اینکه مایات داخل عروقی اوکی، از لحاظ آب اوکیه، ولی هایپوناترمیا داریم، یعنی دایلوشن اتفاق افتاده. حالا میریم غلظت ادراری سدیم رو بررسی میکنیم. اگر که غلظت ادراری سدیم بالا بود، یعنی مشکل کلی است، یعنی SIADH دیگه تابلو دیگه. یووالیومی که ناتریورسیس داشته باشه مشکل کلی است دیگه، مشکل ADH که روی آکواپورین ها داره اثر میذاره و مشکل SIADH. اگر که غلظت سدیم در ادرار پایین بود، یعنی اینکه سدیم از ادرار دفع نمیشه، پس فقط و فقط واتر اینتوکسیکیشن میمونه، فقط غلظت آب در بدن رفته بالا، همین. پس یووالیومی ها خیلی آسونن، دو تا حالت بیشتر نداره. یووالیومیک استیت، غلظت سدیم در ادرار بالا باشه میشه SIADH، پایین باشه میشه واتر اینتوکسیکیشن. قسمت بعدی هیپوناترمیایی که ادماتوسن، یعنی ادم دارم، که اصلا گفتیم آقا اینها رو حفظ کنین، چند تا بیماری بیشتر نبود. CCF بود، در واقع کانجستیو کاردیاک فیلیر بود، و اینکه میزان آلبومین در خون بیاد پایین. چه بیماری هایی بودن؟ لیور سایروسیس بود، نفروتیک سیندروم بود و انواع اینفلمیشن هایی که ممکنه ادم بدن. خیلی راحت این سه تا بیماری رو حفظ کنین. هیپوناترمیایی که مریض حالت ادماتوس داره و هایپروالیومیکه، پس میشه CCF، لیور سایروسیس، نفروتیک سیندروم.
توی لیور سایروسیس نفراتیک سیندروم به چه علتی؟ به علت اینکه هیپو آلبومین داریم، آلبومین کم ساخته میشه، بنابراین مریض دچار ادم میشه و مریض دچار از دست دادن و دایلوشن سدیم میشه. در کاردیاک کانجستیو فیلیر هم، در کانجستیو کاردیاک فیلیر هم به همین صورت. همه اینها، این سه تا بیماری باعث میشه که کلاً کاردیاک آوتپوت بیاد پایین. وقتی کاردیاک آوتپوت میاد پایین ADH زیادی ترشح میشه، بنابراین ما دایلوشن سدیم داریم. پس پاتوفیزش هم خیلی راحت میدونین، این سه تا بیماری باعث میشه کاردیاک آوتپوت بیاد پایین. میدونیم کاردیاک آوتپوت بیاد پایین، مغز احساس تشنگی میکنه، فکر میکنه حجم داخل عروقی کم شده، سریعا ADH ترشح میکنه. ADH که ترشح بشه غلظت سدیم ثابته، بنابراین با افزایش بازجذب دایلوشن سدیم داریم. این هم خیلی راحت. چند تا بیماری که باعث اسای ADH میشن و قطعا سوال امتحانن رو دوباره اینجا ریویو میکنیم. گفتیم که یک سری کنسرها هستن که باعث میشن یک چیزهای شبیه ADH ترشح بشه. اسمال سل لانگ کانسر یکیشون بود، قطعا سوال امتحانه. یعنی اسمال سل لانگ کانسر دیدین، اسای ADH رو هوا تستش رو بزنین. آتیپیکال نومونیا گفتیم لژیونلا نومونیا، پنومونی که لژیونلا میده و اونم باعث ترشح یه چیزای شبیه ADH میشه. بعد برین دمیج ها، حالا میتونه مننژایتیس باشه، میتونه ساب آرکنوید هموریج باشه، میتونه برین سرجری باشه، برین کیموتراپی باشه، برین چی خلاصه درگیری برین SIADH میده، یادتون باشه برین دمیج. اوکی. و بعضی از داروها که SSRIs قطعا سوال امتحانه و کاربامازپین. پس این 4 تا رو حتما یادتون باشه که اینها باعث SIADH میشن، یعنی در واقع underlying cause SIADH هستن. پس باید در وقتی تشخیص گذاشتیم که SIADH یعنی یوولیومیک استیتی که چیه؟ ناتریورسیس داره، دیگه باید حفظ باشین. یوولیومیک استیتی که ناتریورسیس داره و شما میگین SIADH، یکی از این underlying cause ها رو باید پیدا کنین، تریت کنین حتما تا SIADH از بین بره. small cell lung cancer، atypical pneumonia، legionella رو یادم میمونه، انواع brain damage یا سرجری یا مننژایتیس یا هموریج یا استروک، هر چیزی. و 2 تا دراگ SSRI ها که یه دسته دراگن و کاربامازپین. جاهایی که مشکل کلیه بود کجا بود؟ حالت دهیدراته‌ای که سدیم در ادرار بالا میرفت. کجاها بود؟ ادیسون دیزیز، یعنی اینکه آلدوسترون و کورتیزول کم باشن. گفتیم هر جا که سدیم در ادرار زیاد باشه مشکل کلیه است. اینجوری رمز گذاشتیم. حالا واقعا مشکل کلیه نیست، مشکل حالا اینجا ادرناله، ولی ما کلا نمیگیم، اینجوری رمز میذاریم که مشکل کلیه است. اوکی. پس ادیسون دیزیز که آلدوسترون و کورتیزول کم ترشح میشن. از اون ور یا مریض داره دیورتیک میخوره، پس در واقع دیورتیک ها باعث میشن که مثل لوپ دیورتیک ها، تایزاد دیورتیک ها و پتاسیم اسپرینگ دیورتیک ها که باعث میشن سدیم داخل ادرار دفع بشه. اینا چی بودن؟ دهیدراته‌ای بودن که ناتریورسیس داشتن. پس اگر خواستیم شروع به درمان کنیم، تشخیص رو که گذاشتیم، اگر مریض داره دیورتیک میخوره دیورتیکش باید قطع بشه. اگر مشکل ادیسون داره ادیسون رو باید حتما درمان کنیم. اگر بحث سوئتینگ و دایریا و وامیتینگ و برنزه که خب اینها underlying cause هایی هستن که باید درمان بشن. اگر SIADH باید بریم ببینیم اون 4 تا بیماری که گفتیم small cell lung cancer، نمونیا فلان فلان، اینها هست یا نه، underlying causeش رو پیدا کنیم، کم کنیم. اگر water intoxication، restrict fluid، البته همشون restrict fluid دارن، این بیشتر از همه. اگر که مریض حالت ادم داره و ادماتوسه، اون 3 تا بیماری که گفتیم رو باید درمان کنیم. CCF، لیور سیروسیس و نفراتیک سیندروم. در تریتمنت همه هایپوناترمیا ها شما ریستریکت فلوید دارین، روزانه بین 500 تا 1 لیتر آب بیشتر نمیتونن بگیرن. تریت آندرلاین کاز حتما میتونیم بهشون دمکلوسایکلین بدین. در نهایت اگر تمام سعیمون رو کردیم آندرلاین کاز درمان نشد و همچنان ما SIADH رو داشتیم، دمکلوسایکلین بهشون میدیم که آنتاگونیست ADH، ولی جدیدن دیگه دمکلوسایکلین نمیدن و گفتیم که از تولوپتان استفاده میکنن و تولوپتان مسئله ای داشت که گفتیم خیلی داروی قویه، خیلی داروی خوبیه، در واقع کامپتیتیو ADH آنتاگونیست رسپتوره،
و داروی خیلی قویه، ولی موضوع اینه که چون خیلی سریع بلاک میکنه رسپتورهای ADH رو، غلظت سدیم خون سریع بالا میره که این یک کامپلیکیشن خیلی مهم میداد. و کلا هم اگر قرار بود هایپرتونیک سالین بزنیم به مریض، یادمونه اگر قرار بود سالین بزنیم به مریضی که سیمتوماتیکه و ما میخوایم غلظت سدیمش رو در خون بالا بیاریم، گفتیم slowly correction. چرا؟ برای اینکه سنترال پونتین میلینولایسیس نده. سنترال پونتین میلینولایسیس. میلینولایسیس یعنی چی؟ یعنی اینکه غشای عصبی میلینش رو از دست بده و شرینک بشه و دمیلینیشن انجام بشه که دیگه کامل راجع به این در بحث اسای ADH توضیح دادیم و در هیپوناترمیا. لطفا ویدیوهای ما رو لایک کنین، شیر کنین، کامنت بذارین و لطفا حتما با دوستاتون شیر کنین برای اینکه واقعا به دردشون میخوره و کمکشون میکنه برای امتحانا در دوره‌ای که دانشگاه‌ها بسته است در دوره کرونا، و امیدوارم موفق باشین.